سلام دوستان عزیز، در شهر پاریس هستیم، در نزدیکی برج ایفل. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. توی این ویدیو میخوایم ماجرای 3 سال پیش پاریسمون رو براتون بازگو کنیم. هرچند که الان هم توی پاریس هستیم و این سفر رو برای المپیک پاریس اومدیم که ماجرای کاملش رو توی یه ولاگ اخیرمون بهتون نشون دادیم، ولی این ولاگ رو داریم جداگونه براتون میذاریم به خاطر اینکه 3 سال پیش که هنوز فعالیتمون رو توی یوتیوب شروع نکرده بودیم قصد داشتیم شروع کنیم و کلی ویدیوی افقی به قصد یوتیوب گرفتیم که منتشر کنیم، ولی آخر این کارو نکردیم و هنوز اونا رو داریم. رفتیم موزه لوور که توی این سفر وقت نکردیم بریم و همچنین رفتیم قصر ورسای، قصر سلطنتی سابق پاریس که فوق العاده باشکوه بود و کلی ویدیو هم اونجا گرفتیم و می‌خواستیم که حتما اینا رو باهاتون به اشتراک بذاریم. همچنین یه اتفاق خیلی ناگوار هم برامون افتاد که دقیقاً شب اولی که پامون رسید به پاریس و دقیقاً کنار این برج ایفل نشسته بودیم داشتیم لذت می‌بردیم، گوشی منو زدن و خواستیم که این ماجرا رو هم براتون بازگو کنیم که برای هممون بالاخره یه درسی میشه که وقتی به اینجور شهرها سفر می‌کنیم حتما حواسمون به داراییامون باشه. به خاطر همین دیگه خواستیم الان که اینجاییم این داستان رو براتون تعریف کنیم و در کنار اون ویدیوهایی که قبلا گرفتیم این ولاگ رو تهیه کنیم و بهتون نشون بدیم. بزن بریم. حالا بریم سراغ داستان دزدیده شدن گوشی نیکا. همینجا نشسته بودیم توی این چمنای جلوی برج ایفل که همه میان میشینن و لذت میبرن، کلن ملت میزنن میرقصن، همه شادن، همه دارن شراب میخورن، کلن از اوقاتشون لذت میبرن. یه سری آدم این وسط هستن که مثل گرگ سعی میکنن آدمایی که حواسشون نیست رو پیدا کنن و چیکار کنن؟ یا کیفشون رو بدزدن یا گوشیشون رو. آره متاسفانه. حالا بگو چی شد؟ دیگه هیچی، من و مامان بابام و حسین نشسته بودیم رو همین چمن‌ها، چند نفرم هی میومدن یا می‌خواستن مشروب بفروشن یا از این چاکلیدیا بفروشن بهمون. خلاصه خیلی هی در رفت آمد بودن و این وسط من اصلا نفهمیدم چی شد، گوشی من رفت. آقا ما هم همه ویدیوهای ایتالیامون و یه سری از ویدیوهای اسپانیامون که بکاپ نشده بود روی گوشی پرید. کل مادرید، کل فلورانس و نصف بارسلونا همش پرید. وای اصلا انقدر حال من بد بود، کلی گریه، نمیدونم برو با پلیس حرف بزن، گفتن دیگه هیچ کاری نمیشه کرد و دیگه اون رفت. ما رفتیم هتل با چه بدبختی و دیگه تو هتلمون هم بهمون گفتن همین امشب فقط 5 نفر دیگه هم به جز شما از مهمونای هتل ما کیفاشون رو زدن که 3 نفرشون پاسپورتاشون هم تو کیفشون بوده. که دیگه اصلا بنده خداها اونا که خیلی وضعشون بدتر بود پاسشون رفته بود و گفتن خیلی تو پاریس دزدی بیش از اندازه زیاده. یعنی ما شنیده بودیم که کلا شهرهای بزرگ اروپا دزدی زیاده ولی مثل که تو پاریس از بقیه هم بدتره و خلاصه اینجوری شد که ما گوشمون از دست دادیم. آره حالا خیلی‌ها اون موقع هم که تو اینستاگرام راجع به این قضیه گفتیم خیلی‌ها گفته بودن که خب مشکل از خودتونه، چرا بکاپ تو گوگل فوتوز و اینا نداشتین؟ آقا خب این قضیهش پیچیده است. خب ما همیشه بکاپ میگرفتیم ولی مشکل این بود که اون موقع ما برای دوتامون یه دونه حافظه کلاود خریده بودیم و به خاطر همین از گوشی نیکا منتقل می‌کردیم به گوشی من، بعد شبا می‌ذاشتیم آپلود بشه توی اینترنت. قضیه اینه که گوشی من حافظش محدود بود و خب اینترنت هم مقدار محدودی رو میتونست در یه شب آپلود کنه و ما مجبور بودیم اینا رو بودجه بندی کنیم. مثلا میگفتیم فعلا عکس‌ها رو بفرستیم، ویدیوهای قسمت رو بفرستیم از گوشی نیکا به گوشی من آپلود بشه، حالا فردا شب برسیم به بعدیش و قرار بود که دقیقاً همون شبی که رسیدیم به پاریس هرچی مونده بود و بریزیم و آپلود کنیم، چون یه سریاش هم توی کشتی یعنی زمانی که توی کشتی کروز داشتیم میرفتیم گرفته بودیم مثل فلورانس و اصلا تو کشتی کروز اینترنت نداشتیم، اصلا نمیتونستیم آپلود کنیم و خلاصه ما تلاشمون رو کرده بودیم بریزیم رو کلاود ولی کامل نشده بود هنوز، پروسش هنوز ادامه داشت که دیگه گوشی نیکا رفت و خیلی از ویدیوها از دست رفت. حالا خیلی جالبه که همون شب ما بعد از اینکه توی همین چمنا گوشی نیکا رو دزدیدن هول شدیم، دویدیم دنبال مثلا پلیس و هی رفتیم از آدما پرسیدیم، بعد همینجوری که داشتیم میدویدیم اینور میدویدیم اونور میرفتیم با پلیس صحبت کنیم، هی من تو گوشی میزدم ببینم مثلا ایستگاه اداره پلیس کجاست، همینجوری که تو هول بودیم و هی تو گوشی سرچ می‌کردم، هی میدویدیم یا گوشی منم از دستم پرت شد و اونم شکست. یعنی ما 2 تا گوشی رو تو یه شب از دست دادیم. بعد حالا گوشی من این همه زمین خورده بود، این همه بلا سرش اومده بود، تا الان هیچیش نشده بود، ولی اون شب قسمتش نبود و دیگه برش داشتم دیدم
دیدم که پشتش کامل شکسته و خاموش شده و دیگه هم روشن نشد. میگم به سختی راه هتلمون رو پیدا کردیم. ای از این بپرس و از اون بپرس و فقط با اسم هتل دیگه خودمون رو رسوندیم به هتل. آره و دیگه یه دونه گوشی زاپاس داشتیم که بقیه سفر با اون فیلم گرفتیم. خیلی کیفیتش پایین بود و ما بابام هم زودتر رفته بودن، جلوتر رفته بودن دیگه هتل، چون ما دیگه باشون خدافظی کردیم که فقط بریم سمت ایستگاه‌های پلیس و بدو دیگه. اونا هم رفته بودن، یعنی گوشی اونا هم نداشتیم، برای همین خیلی سخت تونستیم به هتل برسیم. آره خلاصه تجربه خیلی عجیبی شد و خب حالا اون شب که حسابی ماتم زده و اینا و دوتامون خیلی ناراحت بودیم، نه به خاطر گوشی‌ها بلکه به خاطر یکی فیلمایی که از دست رفت، دوم این که دیگه حتی گوشی منم نبود که در ادامه سفر بتونیم فیلم و عکسای با کیفیت بگیریم، که حالا بالاخره تهش با همون گوشی زاپاسی که داشتیم و با گوشی مامان نیکا تونستیم یه سری فیلم‌ها بگیریم که حالا توی این ولاگ قراره ببینید. ولی در کل خیلی شب عجیبی بود. هی به هم دیگه آرامش دادیم، گفتیم که سلامتیمون مهمه و نمیدونم بقیه‌اش رو کیف کنیم و پاریس هستیم بعد بریم بگردیم حسابی. آره دیگه خودمون رو جمع کردیم، گرفتیم خوابیدیم که فردا صبحش پاشیم بریم موزه لوور که در ادامه میبینید. اون شبی که گوشی منو دزدیدن که چقدر از ویدیوهای قسمتی از ایتالیا و اسپانیامون پرید و چقدر گریه کردیم و خسته و خوابالو و گرفتیم خوابیدیم، ولی گفتیم دیگه ارزش نداره، بقیه سفر رو باید حتما لذت ببریم و دیگه خوابیدیم و پاشدیم اومدیم موزه لوور. حالا ما صبح زود پا شدیم اومدیم چون بلیت داشتیم از قبل و اومدیم که دیگه یه استفاده از این موزه کنیم و اتفاقای دیروز رو بشوره ببره. و توی همین صف هم وایسادیم که الان صف ببین نیست، چقدر مارپیچیه این صف رو، میبینی چقدر مارپیچیه، یعنی وقتی شلوغه که اون موقع هم فوق العاده شلوغ بود، دقیقاً تازه مثلا از کووید جاها باز شده بود، موزه باز شده بود، سفر دوباره شروع شده بود و فوق العاده شلوغ بود. یه دلیل دیگه هم که انقدر صف بود این بود که تک تک آدما باید کارت واکسن نشون میدادن و اینا هم با دقت چک میکردن که ببینن واقعا اعتبار داشته باشه، الکی نباشه. به خاطر همین یک صفی بود. حالا ما اومدیم اینجا کلی تو صف وایسادیم و من هر کاری میکردم به خاطر اینکه گوشی منم شکسته بود ایمیلمو نمیتونستم باز کنم روی گوشی زاپاسه و دیگه صف هم داشت شلوغ‌تر و شلوغ‌تر میشه. مثلا ما صبح زودم پا شدیم که به شلوغی صف نخوریم، دیگه حسابی شلوغ شده بود. آره حالا گفتم گوشی زاپاس، این توضیحو بدم که این گوشی زاپاس رو من 2 سال قبلش تو مکزیک خریده بودم که یه بار گوشیم آب رفته و توش خراب شد، یه گوشی خیلی ارزون خریدم که داشته باشم. حالا اون گوشی زاپاس رو اینجا در آوردم دیگه، همون یه گوشی رو ما داشتیم و اومدم ایمیلمو روش باز کنم که بلیطا رو در بیارم، هی میگفتش که نمیشه، باید از یه طریق دیگه تایید کنی که تو خودتی، چون ما مشکوک شدیم که یهو روی گوشی رندومی تو پاریس داری وارد میشی. آقا من هرچی میگفت ایمیل میزنیم به یاهو، حالا من پسورد یاهومو نمیدونستم، میگفت میزنیم به شماره هنوز شماره ایران بود روش. نمیدونم اصلا چه جوری هر کاری من میکردم نمیتونستم این ایمیل رو ریکاور کنم که وارد شه و بلیطا رو در بیارم. و کل مدت تو این صف من استرس که الان این همه ما بلیط خریدیم اومدیم اینجا و داره شلوغ‌تر و شلوغ‌تر میشه و واردم نمیتونیم بشیم دیگه. از دیروزم هی دوباره اتفاقای دیروز میومد تو ذهنم، کلم داشت میترکیدم، چی گفتم وای نگاه کن حالا اینم نمیتونیم بریم. و از اون طرف کارت واکسن مامانینا، اونا هم کارت واکسن یکیشونو پیدا کرده بودن، کارت واکسن دومی رو پیدا نمی‌کردن. حالا ما از اون ور بلیطا رو سعی می‌کردیم لود کنیم، اونا از اون طرف سعی می‌کردن کارت واکسنشون رو پیدا کنن، تو فایلاشون پیدا نمی‌کردن. بعدم ما رسیده بودیم اون جلو، زنه هی میگفتش که اگه ندارین برین آخر صف، اگه ندارین برین آخر صف. آخر صف هم میرفتیم 2 ساعت طول می‌کشید تا نوبتمون بشه. یعنی استرس. من یادم نیست اصلا چی شد، آخر من تونستم یه جوری وارد اون ایمیل بشم و دیگه دم آخر از روی گوشی مامان من باز کردی، همچین کارایی آخر کردی. آره اصلا یادم نمیاد واقعا. لحظه آخر وارد شدم، بلیطا رو در آوردم، مامان اینا هم از کارت واکسنشون یه عکس گرفتن، تونستن کارت واکسن بابا سعید رو 2 بار استفاده کنن یا برعکس، یا کارت واکسن مامان مریم رو 2 بار استفاده کنن. یکیشون رو خلاصه 2 بار نشون دادن، شانس آوردیم اون یه دونه رو اولی رو با دقت چک کرد، دومی رو دیگه نشون دادن گفت اوکی بریم. و این شد که ما رد
شدیم و وارد موزه لوور شدیم که حالا میریم فیلم‌های 3 سال پیشو براتون اینجا نشون میدیم و با هم ببینیم. فقط اگه ماسک میبینین ماسک بازیه، خاطر اینکه اواخر کووید بود و همچنان همه ماسکو میزدن. آره ماسک همچنان اجباری بود و ما حتی یه لحظه در می آوردیم یه عکس بگیریم سریع 60 نمون اخطار میدادن. آره میریختن از این ور اون ور که ماسکو بزن. خب حالا فلش بک بزنیم به 3 سال قبل. بالاخره رسیدیم اول صف. اینجا تونستیم چند تا عکس مونالیسا بگیریم. توی این صف دراز رد شدیم تا برسیم اینجا. شما و این حرف واقعا این سقف‌ها دیدنیه در موزه لوور. اینجا راهروی نقاشی‌های اسپانیایی موزه لوور و نقاشی‌های عظیم تاریخی اسپانیا. سقف باحالیه، بهش مجسمه چسبیده. یعنی طراحیش برجسته است. نقاشی که داخلش پر نقاشی. بچه حالا این همه این چیزایی که ما اینجا دیدیم هیچی نیست. اینو ببینید، قشنگ ساده و شفاف، همه چی رو توضیح داده. روی یه دونه قاشق. تیغیه. آره این جوجه تیغیه، با میخ درستش کرده. اینه با تنه درخت درست شده و پوشال. ساختمون فرنچ کراون جوله.
در واقع عتیقه‌های سلطنتی فرانسویه اینجا. این سقف زیباش هم توسط یکی از طراحای معروف فرانسه در قرن 17 طراحی شده و 200 سالی طول کشیده تا به این شکل در بیاد. بیانگر عالم ایدئال هست. قصر پادشاه فرانسه بوده، برای همین انقدر زیبا و خیلی خوشگل با سقف‌های زیبا و دیدنی و نقاشی‌های آنچنانی هستش. این مجسمه کله فرعون به اسم نکتانبو مال 400 سال قبل از میلاد مسیحه. اینجا تو اتاق مصر هستیم. خیلی مجسمه های باحالی داره، اکثرشون هم مال 1000 سال قبل از میلاد مسیح هن. این یکی مثلا مال 1500 سال قبل از میلاد مسیحه. موزه لوور قسمت خط میخی مصری هستش و خیلی تمیز نگهداری شده و کاملا هم خانه‌ای. نگاه کن چه رنگ‌آمیزی هم به کار برده. این سمت خیلی قسمت نقاشی داره. این مجسمه ها رو ببینین چقدر سک و سالمن. تعلق به 4700 سال پیشه. وای چه باحال. 2700 سال قبل میلاد مسیح. اینم یه نمونه خطاطی مصری. اینجا به مصری نوشته شده. یکی متعلق به 1069 سال قبل از میلاد مسیح. یکی 1294 سال قبل از میلاد مسیح. خط مصری. یکی متعلق به 3300 سال پیشه که میشه داخلش فرعون و خدمه شدیم. و بالاخره رسیدیم به بخش ایران. مهمترین بخش موزه لوور. اینا مال 600-700 سال قبل از میلاد. سیبیل کلفته ایرانی هم هیچ جای دیگه این سیبیلا نبودش. این طرح‌هایی که می‌بینین مربوط به قصر آپادنای داریوش توی شوش هستن و با استفاده از قطعه‌های بازمانده که اون قسمت‌های تیرش هستن بازسازی شدن و اون قسمت‌های سفید رو گذاشتن که کاملش کنن. به اینا میگن پرشین ایمورتالز به معنی پارسی‌های جاودانه و از کاخ داریوش توی شوش هستن. این سرستون گاو دو سر کاخ آپادنای شوشه که سالم ترین سرستون رو برداشتن آوردن تو موزه لوور. این فقط نقطه بالایی ستون هست. اینا هم کماندارای پارسی هستن از کاخ آپادنای شوش
که با قطعه‌های باقی مانده بازسازیشون کردن. اینجا هم دیوارای داخلی کاخ آپادناست که یه قسمتیشو میتونی ببینی و بقیه‌شو باید تصور کنی. Royal residence in the heart of the Persian Empire. 2500 years ago. راجع به کاخ آپادنای شوش اینجا توضیح داده. اینجا یه سری عتیقه از لرستان مشاهده میکنید مال 3000 سال پیش. اینا همه عتیقه‌های لرستان هستن، مربوط به 3000 سال پیشن. اینا عتیقه‌های جنوب کشور هستن. این عتیقه هم مربوط به شمال غرب کشورن. اینا هم مربوط به همون 3000 سال پیشن. اینا رو نوشته مربوط به دوران مارلیک حدوداً 3500 سال پیش. این قسمتش هم که حتی بیشتر 3400 تا 3700 سال پیش. این شیر بازسازی شده هم مربوط به 3500 سال پیشه و این تخت سنگا هم اینجا نوشته 1200 سال قبل مسیح، 3200 سال پیش. چون بامزه است. اینا هم مال 1500 تا 1200 سال قبل مسیح هن. اینا مال 2300 تا 1500 سال قبل مسیح هن که مربوط به جنوب ایران هستن. چقدر جالب. یعنی این تیکه مجسمه ها 4300 سال عمر دارن. یه سری خط میخیه بازم مربوط به ایران باستانه. این بالاش نوشته شیلحک این شوشینک. داریم میبینیم که 3200 سال قدمت داره. آپادانا که حدود 3200 سال پیش بوده. این مجسمه هایی که میبینید اینا هم تو بخش ایرانه و 4100 سال قدمت داره. برای خودش تو موزه لوور لم داده همینجوری. بین 6200 تا 4800 سال پیش. واو چقدر جالب. یعنی تمدن ایرانی 6000 سال قدمت داره. کوزه ها هم مال 6000 سال پیشه. اینم کوزه های 5-6 هزار ساله.
اینم یه بخش ایرانی دیگه است در موزه لوور. خیلی عظمت و ابهت داره. خیلی قسمت شانسی اینجا رو اتفاقی پیدا کردیم، یعنی واقعا دیدنیه. اینجا از طرف الهه امیدیار میرجلالی مؤسس سازمان روشن اهدا شده به موزه لوور. این مجسمه های گاو بالدار بزرگ محافظای قصر آشوریان توی خرس‌آباد هستن که توی عراق کنونی قرار داره و مربوط به بیش از 3000 سال پیشه. اینجا بخش فرانسوی موزه لوور. تمام این مجسمه ها برمیگرده به 300 سال پیش. مرمره. آره بعدش هم بیشتر. یکم آدم رو یاد روم میندازه انقدر مجسمه اینجا توی نقطه است. هم سقف شیشه ای. اینم یه بخش این طرفه، بخش مجسمه فرانسوی. اینجا میرسیم به اسبای مارلی. اون بالا اسبای مارلی هن. این قسمت مربوط میشه به زمان امپراتوری عثمانی. اینجا قسمت هنرهای اسلامی موزه لووره که البته بیشتر این هنرهای کشورمون ایرانه. قسمت کاشیکاری دوران صفوی هستش.
اینجا هم خاتمکاری ایرانیه. چقدر ریز کار کرده، فوق‌العاده. اوه حتی یه میز هم هستش، میزه کلش خاتمکاریه. میزه رو ببینیمش، چقدر جالبه. Gaflet uykusu gitmez mi sana vakayı şahi şircen ol شه سواری ملک ابر بینم همی با دونم ندانم که نرگس چرا شد دو شب قصر ورسای کاخ سلطنتی بوده، در قرن 17 کینگ لوئیس 13 می‌سازنش. یه سری جنگ‌های فرانسه با اسپانیا و سایر کشورها اینجا رو حسابی تخریب میکنه. بعد ناپلئون اول که میاد اینجا رو به عنوان جایگاه تابستونی خودش قرار میده ولی بازسازیش نمیکنه، حالتی که بوده رو نگه می‌داره و شاه‌های بعدی هم باز دوباره اینجا رو به عنوان محل تفرجگاه مثلا استفاده میکنن ولی مثلا قسمت‌های تخریب شده‌اش رو میذارن همینجوری باشه. تازه تو قرن 20 تلاش‌های گسترده‌ای برای بازسازی شکل میگیره و دیگه برمیگرده به این حالت توریستی که الان داریم. قسمت بالروم کافه که محل برگزاری رقص و پارتی‌ها و مهمونی است. تزییناتش مربوط به همون اوایل قرن 18 هر کدوم از اتاقای این قصر به یه منظور استفاده می شده، مثلا یکیش برای رقص بوده، یکیش برای دوره همی و مثلا غذا خوردن بوده. بعد این نقاشی هایش هم که داره خیلی هاش برمیگرده به افسانه های روم و اینجور چیزا و الهه هاشون و اینجور چیزا رو ترسیم کرده. ما داخل اینا داریم گوش میدیم اطلاعات رو راجع به هر اتاق چی میگه. مثلا اتاق اونوری نوشته بود که توش وسطش یه دونه میز بیلیارد بوده. حالا بریم ببینیمش. اینجا اتاق ونوس بوده که نوشته بود اتاق ونوس. این یکی هم وسطش یه دونه میز بیلیارد بوده، اتاق گرد همایی و معاشرت بوده. این اتاق کلاً کاربردش این بوده که جنگجوها می اومدن توش رو یه ذره استراحت میکردن، مثلا اختلاط میکردن، براشون موسیقی زنده اجرا میکردن و استراحت میکردن. و دور و بر اینجا همشون تمای جنگی داره، تمام نقاشی‌هایی که توی این اتاق می‌بینید تم جنگی داره و تم پیروزی، مثلا یه ربطی به جنگ و پیروزی و احاطه و اینجور چیزا داره. و این یکی تابلویی که اینجا هست این اتفاقا خیلی جالبه چون که مربوط به پیروزی اسکندر مقدونی علیه داریوشه که تخت جمشید آتیش زد و کلاً
دیگه هممون اطلاع داریم از وقایع تاریخی که اتفاق افتاد و این داره لحظه پیروزی اسکندر رو به تصویر میکشه که اومده داخل سکونتگاه داریوش. این خانومی که اینجا افتاده به پای اسکندر مقدونی مثلا مادر داریوشه، مادر شاه اون موقع است. این نقاشی بعد از اینکه کشیده میشه لویی سوم که این تو این قصر زندگی میکرده این نقاش رو به عنوان نقاش مورد علاقهش قرار میده، چون که خیلی خوشش میاد از این نقاشی و این ترسیم تصاویر. و این هم یکی از اتاق خوابای این قصره. اتاق خواب سابق پادشاه بوده که در نسل‌های بعدی تبدیل میشه به اتاق اصلی تخت و تاج و همچنین برای پذیرایی از مهمونای خیلی ویژه‌ش. کل این سالن تزییناتش برای بزرگداشت پیروزی لویی 14 در قرن 17 علیه دشمنانش از اسپانیا و یه سری کشورهای اروپایی دیگه بوده که آخرش به یه قرارداد صلح می‌انجامه که اکثر امتیازاش به نفع فرانسه بوده و این سالن رو می‌سازن و دور تا دورش تزییناتش همینجوری صحنه‌های جنگی رو نشون میده که همشون نشون از پیروزی فرانسه دارن و مثلا دور تا دورش می‌بینید که این مثلا علامت‌های جنگجوها و مثلا رو سقفش خورد شدن دشمنان زیر مل اسب جنگجوهای فرانسوی بوده و همچنین این سالن عظیم اون طرف هم همینطور همجوری سقفش و دیوارهاش همگی صحنه‌های جنگن و نشون از پیروزی فرانسه هستن. اینجا اتاق خواب ملکه بوده که برای خودش اتاق خواب مستقل از پادشاه داشته و میگفتش که توی این اتاق 19 تا شاهزاده به دنیا آمده و 2 تا از ملکه هم همینجا رو همین تخت فوت کردن. یکی ملکه کینگ لویی 14 و یکی هم ملکه کینگ لویی 15 و خود کینگ لویی 15 هم تو همین اتاق خواب به دنیا آمده. تو این یکی اتاق یه دونه تابلو فرش خیلی بزرگ و قشنگه و به اون اتاق میگفتن آنتی چمبر ملکه. اینجا با خانواده شاه میشستن، مثلا غذا میخوردن و یه سری مجالس غیبت برگزار میکردن. جالبه که رو سقف این یکی اتاق همون نقاشی چادر اقامت داریوش سوم گذاشته که اسکندر مقدونی غارتش کرده. انقدر که از این نقاشی خوششون اومده بوده که اومدن یه بارم روی این سقف کپیش کردن. دست نخورده باقی مونده و هیچ بازسازی روش نشده و تمام برنرهای این اتاق رو میتونید ببینید که چقدر سالمه. الان داریم وارد موزه هنر فرانسه میشیم. اینجا رو کینگ لویی فیلیپ 50 سال بعد از انقلاب فرانسه بنا میکنه، چون اون موقع خیلی هرج و مرج و مثلا بیقراری تو کشور زیاد بوده و اینجا رو برقرار میکنه که یه ذره مثلا جبران کنه برای آدم‌ها یه حالت فضای هنری. و این سالن بعد از زمانی ایجاد میشه که ناپلئون تاج رو تصرف میکنه
و این تابلو دقیقاً نشون دهنده زمانیه که ناپلئون داره تاج رو میذاره بر سر ملکه خودش جوزفین و جالبه که در مرکز این تابلو مادر ناپلئون قرار داره که خودش از اون مراسم غایب بوده به خاطر اینکه به نشونه اعتراض نمیاد تو اون مراسم شرکت نمیکنه، ولی خود ناپلئون درخواست میده به اون نقاش که مادرش رو توی این عکس ترسیم کنه که مثلا انگار که بوده تو اون مراسم حضور داشته. این اتاق 3 تا نقاشی داریم که بیانگر زمان انقلاب فرانسه اواخر قرن 18 هستن که فرانسه رو از دیکتاتوری به جمهوری تبدیل میکنه. این یکی زمان خود انقلابه و این تابلو و همچنین تابلوی اون طرف سالن بیانگر 2 تا از جنگ‌های همون زمان انقلاب فرانسه هستن. اینجا گالری جنگشه داخل همین موزه هنر فرانسه داخل قصر ورسای. تمام دیوارا بیانگر صحنه‌های جنگ‌های مختلف فرانسه است. توی این موزه هنرهای فرانسه تو قصر ورسای همچنان این مجسمه های زیبا هم قرار داره. با اون که این چند روز خیلی زیاد مجسمه دیدیم، اینا خیلی سبکشون فرق داره، کاملا قیافه هاشون فرانسویه. این تصاویر زمانی که ناپلئون اول میره مصر رو اون طرفا رو تصرف میکنه نشون میده. مثلا اینجا قشنگ داره نشون میده که این اعراب و مصری‌ها رو توی رو زمین نشون میده که ناپلئون رفته تصرفشون کرده و 3 سال هم اونجا رو داشته. بعد سعی میکنه به روسیه حمله کنه. حتی اهرام مصر هم اونجا هست. اهرام ثلاثه هم اون بالا نشون داده شده. بعدش دیگه سعی میکنه بره سمت روسیه و شکست میخوره. قسمت پشت قصر هستش و قسمتی که تمام حوضا و باغ‌های خیلی قشنگ این قصر قرار گرفته و ببینین چه حالی میکرده این پادشاه. واقعا اینجا خیلی زیبا طراحی شده، عظمت داره. خیلی. حالا میریم باغش هم بهتون نشون میدیم. نگاه تا کجا میره. وای یارو چه قصری برای خودش ساخته بوده.